همیشه فکر میکردم آینه جسم سرد و سخته فقط تا اینکه نشستم جلوش. میشینم جلو آینه میبینم پسر پیر، میشینم حرف میزنم با خودم من یه دل سیر. میدونی امیدینی تو دلم واسه ادامه، مثل خرگوش ساده افتاده گیره شیر. الان یه دنده نرم و چش کوره رو بدنه، انگاری درد و غمو گرفتم تو بغلمه. همش صدای خفه میپیچه تو سرمه، آینه جلوی روم یه جورایی بلدمه. دست رو آینه میکشم روی صورتم، 22 سالمه چرا چروک صورتم. دست رو آینه مون شدم غرق افکارم، یهویی باز شدش با خودم سر صحبتم. یادت بچگی تو، یادت لحظات، یادت فکر میکردی بهتری تو از بابات، یادت میزدی تو عربده تو خونتون. الان میفهمی کسی نمیخواد جز بابات. البته فکر کنم دیره دیگه بابایی نیست، دادمش از دست بابامو زیر 20. یه شبا بدجوری میشه واسه اون دل تنگ، تنها را کارش همینه بکنم چشو خیس. انگاری چسبیده دستم رو آینه، فکر کنم میخواد بهم یه چیزایی یاد بده. همیشه فکر میکردم جسم سخت و ساکته، نمیشه باورم خب پر حرف آینه.